یکی از بزرگترین مشکلات برای افرادی که تازه میخوان یک هوم استودیو راه اندازی بکنن این هست که نمیدونن کدوم یک از تجهیزات رو با توجه به بودجه محدودی که دارن اول خریداری بکنن. من توی این ویدیو میخوام به ترتیب اولویت و اهمیت تجهیزاتی که توی یک هوم استودیو هستش بهتون آموزش بدم که کدوم یک رو اول از همه خریداری بکنین. پس اگر قصدتون این هست که از طریق یک هوم استودیو بتونین کسب درآمد بکنین، حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. اولین و مهمترین وسیله‌ای که شما توی یک هوم استودیو نیاز دارین کامپیوتر هستش. کامپیوتر به عنوان قلب پردازش یک هوم استودیو به حساب میاد. شما بر اساس نیاز خودتون میتونین بین کامپیوتر دسکتاپ یا لپتاپ در صورتی که سفر زیاد انجام میدین یک کدوم رو انتخاب بکنین. ولی مهمترین عاملی که شما باید در نظر بگیرین این هستش که اگر قصدتون کار کردن با یک سری نرم افزارهای خاص هستش، حتما باید سیستم عاملتون مکنتاش باشه. البته اکثر نرم افزارها که نرم افزارهای اصلی به حساب میان مثل کیوبیس، ایبلتون، FL استودیو، پرو تولز روی هم پی سی هم مکنتاش اجرا میشن، ولی یک سری از نرم افزارها هستن که مثل لاجیک فقط روی سیستم عامل مکنتاش شما میتونین اون رو اجرا بکنین. ولی علاوه بر تمام اینها اگر سیستم عامل ویندوز رو شما انتخاب میکنین، دقت بکنین که حداقل باید یک سی پی یو کور i5 رو استفاده بکنین و علاوه بر اون یک رم 8 گیگ هم نیاز دارین که بتونین اون مینیمم ریکوایرمنتی که توی اکثر نرم افزارها در نظر گرفته شده رو رعایت بکنین تا بتونین نرم افزارها رو روی اون نصب بکنین. دومین وسیله مهم توی یک هوم استودیو کارت صدا یا رابط صوتی اون هوم استودیو هست. اگر شما نمیدونین رابط صوتی چی هست، رابط صوتی وسیله هستش که میتونه در حقیقت اجزای استودیو شما رو به کامپیوتر شما متصل بکنه و یه جورایی کانورتر آنالوگ به دیجیتال هستش. شما میتونید وسیله‌ای از قبیل هدفون، اسپیکر مانیتورینگ، میکروفون یا حتی میدی کیبورد خودتون رو از طریق کارت صدا به سیستم عامل خودتون متصل بکنین. کارت صدا رنج‌های قیمتی متفاوتی دارن، ولی نکته مهمی که در مورد خرید کارت صدا بهتون میخوام بگم این هست که حتما از کارت صدایی استفاده بکنین که حداقل ورودی و خروجی مورد نیاز شما رو تامین بکنه. مثلا اگر قصد اتصال 2 تا میکروفون رو به کارت صدای خودتون دارین، حتما کارت صدایی با 2 تا پری امپ بگیرین. اکثر کارت صداها معمولا حداقل یه دونه پری امپ رو دارن برای اتصال میکروفون کاندنسر، ولی این رو در نظر بگیرین که کارت صدایی که میگیرین ورودی و خروجی مناسب داشته باشه و علاوه بر اون پری امپ با کیفیتی هم داشته باشه تا بتونین میکروفون خودتون رو با خیال راحت به این کارت صدا متصل بکنین. برای خرید کارت صدا من یک ویدیو جداگونه ساختم که شما میتونین از اینجا راهنمای کاملش رو برید و ببینید. سومین وسیله مهمی که باید حتما توی لیست خودتون قرار بدین هدفون هستش. من از اونجای هدفون رو بهتون توصیه میکنم چون هدفون به مراتب میتونه از اسپیکر بهتر عمل بکنه اگر محیط شما به درستی آکوستیک نشده باشه. هدفون ها مدل های مختلفی داره، از جمله پشت بسته، پشت باز و نیم پشت باز که حالا هر کدوم میتونه بنا به استفاده‌ای که شما میخواین بکنین متفاوت باشه. معمولا هدفون هایی که پشت بسته هستن برای ضبط پشت میکروفون و علاوه بر اون برای آهنگسازی و میکس و مسترینگ میتونین استفاده بکنین، ولی هدفون های پشت باز از اونجایی که یه مقدار لیکیج ممکنه روی میکروفون در حین ضبط داشته باشه، خب برای کارهای مثل آهنگسازی و میکس و مسترینگ مناسب تر هستش، ولی شما میتونید تو طولانی مدت این هدفون ها رو به راحتی روی سر خودتون قرار بدین بدون اینکه خستگی برای شما ایجاد بکنه. برای خرید هدفون هم من یک ویدیو جداگونه ساختم که شما میتونید از این لینکی که این بالا گذاشتم این ویدیو رو برید و ببینید. چهارمین وسیله‌ای که شما توی یک هوم استودیو نیازتون میشه میکروفون هستش که برای شما من توصیه میکنم حتما از یک میکروفون کاندنسر که با استفاده از کابل XLR میتونین به کارت صدای خودتون متصل بکنین استفاده بکنین. میکروفون ها مدل های مختلفی داره و از اونجایی که الگوهای قطبیشون هم متفاوت هستش، حتما توصیه میکنم که به این موضوع دقت بکنین که شما توی چه محیط و چه فضایی قصد ضبط صدا رو دارین. اگر محیطتون محیطی هستش که خوب آکوستیک نشده باشه یا محیطی هستش که خیلی سر و صدا زیاد هست، من توصیه میکنم از میکروفون های کاردیوئید که الگوی بهتری میتونه بهتون بده برای ضبط صدا حتما استفاده بکنین. میکروفون های کاندنسور معمولا دیافراگم بزرگتری دارن نسبت به میکروفون های داینامیک، برای همین حتما توی محیطی که میخواین ضبط رو انجام بدین این موضوع رو دقت بکنین که از ایزولاتور برای ضبط صدا استفاده بکنین. نکته مهمی که در حین ضبط با میکروفون های کاندنسر باید در نظر داشته باشین اینه که حتما فانتوم پاور 48 ولت روی کارت صدای خودتون رو باید در حالت روشن بذارین تا بتونین با این میکروفون ها ضبط خودتون رو انجام بدین.
برای خرید میکروفون هم من یک ویدیو مستقل ساختم که شما میتونین از این لینکی که این بالا میذارم برید و اون ویدیو رو ببینید. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی حتما ویدیو رو برای بهتر دیده شدن لایک بکن و کانال من هم سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو فعال کن تا از ویدیوهای جدیدتر من جا نمونی. وسیله بعدی که توی هوم استودیو شما میتونه بهتون خیلی کمک بکنه اسپیکر مانیتورینگ ها هستن. اسپیکر مانیتورینگ ها میتونن ابعاد و شکل‌های مختلفی داشته باشن و تنوع قیمتیشون هم بسیار بالا هستش. برای همین توی خرید اسپیکر مانیتوری من توصیه میکنم زیاد عجله نکنین، به خصوص اگر محیط شما آکوستیک نیستش. بهترین اسپیکر مانیتورینگی که شما میتونین توی هوم استودیو خودتون استفاده بکنی اسپیکر مانیتورینگی هست که پاسخ فرکانسی فلت داشته باشه تا بتونه اون صدای واقعی که حالا توی موزیک خودتون قرار هست بشنوین به خصوص در حین میکس و مسترینگ رو به گوش شما برسونه. نکته‌ای هم که من برای خرید اسپیکر مانیتورینگ حتما بهتون توصیه میکنم در نظر بگیرین این هست که اگر توی هوم استودیو شما دارین کار آهنگسازی، میکس و مسترینگ یا هر کار دیگه ای رو انجام میدین حتما در نظر داشته باشین که ساب‌های بالاتر از 5 اینچ یک مقدار کنترل فرکانس‌های بیس و لو اندشون سخت‌تر هست. برای همین سعی کنین که ساب‌هایی که میگیرین بالاتر از 5 اینچ نباشه. البته من نمیگم که ساب‌های 8 اینچ به درد افراد آماتور نمیخوره، ولی خب برای هوم استودیوها من توصیه‌ام این هستش که از ساب 5 اینچ توی اون محیط استفاده بکنین. ششمین وسیله‌ای که خیلی مهم هست توی یک هوم استودیو داشته باشین به خصوص اگر اسپیکر مانیتورینگ هم خریداری کردین، پانل‌های آکوستیک هستن. پانل‌های آکوستیک اندازه، ابعاد و مدل‌های خیلی متفاوتی داره که برای حالا اون قضیه‌ای که شما میخواین توی یک هوم استودیو صداتون رو کنترل بکنین، برای کنترل کردن فرکانس‌های صدا میتونه اینها خیلی خیلی مناسب باشه. پنل‌های آکوستیک بر اساس ابعاد، شکل و تنوع خیلی زیادی که دارن میتونه برای کنترل صدا توی یک محیط بسته به شما کمک بکنه. توصیه‌ای که من بهتون حتما میکنم برای خرید پانل‌های آکوستیک این هستش که برای نصب اونها حتما قبلش یا از یه فرد متخصص کمک بگیرین یا اگر نیاز میبینین که آموزش برین ببینین حتما برین و دوره آکوستیک تریتمنت که یک دوره کاملا رایگان هست و من توی کانال خودم قرار دادم رو ببینید تا بتونین این پنل‌ها رو به خوبی بشناسین و به درستی اینها رو نصب بکنین و بودجه خودتون رو هم تا حد خیلی زیادی برای خرید این پانل‌ها بتونین کنترل بکنین. هفتمین وسیله‌ای که توی یک هوم استودیو میتونه بهتون کمک زیادی بکنه میدی کیبورد هستش. میدی کیبورد یا همون میدی کنترلرها میتونه اندازه، ابعاد و اکتاف‌های متفاوتی داشته باشه و شما از اونجایی که از قبل توی نرم افزارهای خودتون میتونین به راحتی با استفاده از اون پیانو رولی که توی اون نرم افزار هست به راحتی کار آهنگسازی و تنظیم خودتون رو انجام بدین، حتما نیازی نیست که میدی کیبورد هم همراه خودتون داشته باشین، چون الان نرم افزارها طوری شده که شما حتی با کیبورد کامپیوترتون هم میتونین هر سازی رو بزنید. ولی اگر قصدتون خرید میدی کیبورد هست و میخواین سر این قضیه هزینه بکنید، دقت بکنید که میدی کیبوردهای 2 اکتاو یا 3 اکتاو اینها معمولا میدی کیبوردهای پورتبل هستن و برای کسایی که قصد سفر کردن دارن میتونه پرکاربردتر باشه. ولی اگر قصدتون نوازندگی هست، به خصوص نوازندگی پیانو، حداقل باید میدی کیبوردهای 4 یا 5 اکتاو یا بزرگتر رو تهیه بکنین. و برای خرید میدی کیبورد هم اتفاقا من یک ویدیوی جداگونه ساختم که شما میتونین از این بالا برین و لینکش رو ببینید تا بتونین بهترین انتخاب ممکن رو برای خرید میدی کیبورد خودتون انجام بدین. یکی دیگه از وسایلی که توی استودیوها خیلی مهم هست و افراد معمولا به اونها توجه نمی‌کنن، کابل هایی هست که توی اون استودیو استفاده میشه. توصیه من به شما این هستش که از با کیفیت ترین کابل های موجود در بازار استفاده بکنین که کمترین نویز رو روی تجهیزات شما بندازه. به خصوص اگر میخواین میکروفون به سیستم خودتون وصل کنین یا اسپیکر مانیتورینگ دارین، حتما از کابل های خیلی با کیفیت استفاده بکنین تا بتونین اون کیفیت ضبط و تجهیزاتتون رو تا حد خیلی زیادی بالا و استاندارد نگه دارین. به پایان این ویدیو رسیدیم. اگر تا آخر ویدیو با من همراه بودین حتما کانال من رو سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش هم برای دیده شدن ویدیوهای جدیدتر من حتما فعال بکنین و برای اینکه به بهتر دیده شدن این ویدیو توی الگوریتم یوتیوب کمک بکنین حتما اون رو لایک بکنین. در آخرم براتون 2 تا ویدیو میذارم که تا حد زیادی به این ویدیو مرتبط هستن و توصیه میکنم حتما این ویدیوها هم برید و ببینید.